اگه ما بخوایم هر نمودار یا چارتی رو رسم کنیم، در ابتدا نیاز به مقداری دیتا داریم یا اصطلاحاً داده داریم. خب ما در اینجا داده های بارندگی رو برای شهر مشهد قرار دادیم. داده هایی که در ردیف اول هستن داده های دوره مشاهداتی هستن که میانگین گرفته شده از 30 سالی که گذشته و میانگین شده 21 میلیمتر به طور میانگین در ماه دسامبر در مشهد ما بارندگی داریم. به کمک مدل های آب و هواشناسی ما آینده رو پیش بینی کردیم. در حالت خوشبینانه گفتیم اگه بشر به سمت کارهای خوب پیش بره و سوخت‌های فسیلی رو افزایش نده و هزاران فاکتور دیگه که در مدل ها هست، بارندگی مشهد میشه 5 میلیمتر. اگه حد وسط رو در پیش بگیره بازم همین 5 میلیمتر. اگه بیاد کارهای خلاف طبیعت انجام بده، سوخت‌های فسیلی رو افزایش بده، میشه 5.4 میلیمتر بارندگیش، که این در شهرهای مختلف متفاوت است. البته این داده های ما زیاد به واقعیت شبیه نیست و احتمالا یه جایی ما اشتباه کردیم. مهم نیست که داده های ما چی است. فعلا فقط میخوام نحوه رسم چارت رو توضیح بدم. شما شاید هر داده دیگه ای داشته باشید. پس ما در مرحله اول فقط این قسمت رو در نظر میگیریم، یعنی ماه‌های سال یه سمت هست و یه سمت میزان بارندگی در اون ماه هستش در دوره مشاهداتی برای ایستگاه مشهد. خب در اینجا ما میتونیم از این نمودارها استفاده کنیم. نمودار میله‌ای و اصطلاحاً نمودارهای سه بعدی که بنده معمولا از این نمودارها استفاده میکنم. ما میتونیم هر کدوم از اینها رو استفاده کنیم. این نمودار شبیه نمودار بازار کریپتو اصطلاحاً یا بازارهای مالی که به هر چقدر میزان اون سهم بارندگی در اون ماه بیشتره، جای بیشتری رو اشغال کرده. شما هر نموداری رو میتونید، این هم نمودار دونات اصطلاحاً شبیه دوناته، میتونید این رو رسم کنید و هر کدوم از اینها رو میتونید استفاده کنید. اما معمولا این قسمت همه اینها رو در بر گرفته و از قبل رسم شده است. نگاه، این کانال خودش رسم کرده و اینجا قرار داده. بیشترینش ماه مارس هست که میبینید اگه برگردیم به اینجا، در ماه مارس ما بیشترین بارندگی رو داریم. خب طبیعیه اینجا چون اسفند ماه هم هست و فصل زمستانه، میزان بارندگیش در مشهد بیشترین میزان بارندگی هست در این ماه، در اسفند ماه. کمترینش هم که در تیر ماه و مرداد ماه برای مشهد، که اگه دوباره همون چارت رو بیاریم توی چارت هم برای ما نمایش میده. خب اصلا دلیل چارت ها هم همین هستش که برای ما اطلاعات رو بیان ساده کنه. این قسمت رو وقتی ما انتخاب کنیم، یعنی این گزینه رو میاد، قسمت آل چارت رو انتخاب کنیم، میاد انواع چارت ها رو برای ما نمایش میده. خب ما قبل اینکه کارمون رو انجام بدیم اینجا چارت مد نظرمون رو انتخاب میکنیم و بعد میریم به اون صفحه. خب این قسمت ستونی هست. این قسمت برای ما به صورت خطی ترسیم میکنه، یعنی عرضم به خدمتتون که یه خط رسم میکنه برای ماه‌های سال که میزان بارندگی به چه شکل کاهش یا افزایش پیدا میکنه. و این قسمت هم نمودار دایره‌ای رسم میکنه، نمودار میله‌ای، مساحتی، یعنی یه فضایی رو اشغال میکنه. و این هم گزینه جالبی هستش که نمودار نقطه‌ای. وقتی این رو انتخاب کنیم ما حتی میتونیم برای بعضی داده هامون که رگرسیون رو بخوایم به دست بیاریم، عرضم به خدمتتون که رگرسیون رو براش میتونیم فعال کنیم. add trend line، یعنی روی این گزینه وقتی کلیک کنیم روی این خطای وسط کلیک راست و add trend line رو بزنیم، این خط روندش رو برای ما ترسیم میکنه. زمانی که ما دابل کلیک کنیم روی این قسمت، این سمت راست جدولش بایستی ظاهر بشه. بعد اینکه جدولش ظاهر شد، این خط یعنی فرمول رو هم بهش میتونیم در این قسمت
بهش بگیم که فرمول رو برای ما قابل نمایش کن. خب فرمول رگیستریونش هم اینجا حتی نوشته میشه. خیلی کارها میشه با این گزینه انجام داد. اما زمانی که ما بخوایم داده‌های دوره مشاهداتیمون رو با داده‌هایی که در آینده پیش بینی کردیم مقایسه کنیم، کل چارت رو انتخاب میکنیم و از این قسمت آن چارت رو میزنیم و همین اولی رو که برای ما آورده انتخاب میکنیم. خب ملاحظه میفرمایید که اینجا نمایش داده شده و گفته که البته این برعکس، این چارت مناسب ما نیست، من حذفش کنم و اون چارت دیگر رو بیاریم. این زرد همین چارتی که اول بود مناسب بود، یعنی این چارت که ما ماه‌ها رو لازم داریم و از این قسمت هم میتونیم تغییراتش رو به هر شکلی که مد نظر ما باشه یک چارت مناسب رو انتخاب کنیم. ملاحظه می‌فرمایید که رنگ‌های آبی مخصوص دوره مشاهداتی هستن، رنگ نارنجی برای سناریوهای خوشبینانه، یعنی در حالتی که بشر به سمت تخریب طبیعت پیش نره این اتفاق خواهد افتاد، و حد واسط و بدبینانه به این شکل است. این داده ها از واقعیت خیلی دوره، در این که ما هنوز مدلمون رو تکمیل نکردیم و به مرحله انتشار و مقاله و اینها نرسیدیم، وگرنه اینها نباید اینقدر دور باشن و نزدیک خواهند بود. اما هدف ما این بود که رسم نمودار رو اینجا فعلا توضیح بدیم. یکی از نمودارهای دیگه‌ای که میشه رسم کرد در همین قسمت نمودار دایره‌ای هستش. خب این نمودار دایره‌ای عرض کردم خاصیت اینها این هستش که ما به مخاطبمون یا به اون کنفرانسی که میخوایم اونجا سخنرانی کنیم و براشون ارائه بدیم به صورت خلاصه و مختصر و مفید بتونیم توضیحاتمون رو ارائه کنیم و این نمودارها و این چارت های سه‌بعدی خیلی میتونن به ما کمک کنن. ملاحظه میفرمایید که بیشترین میزان بارندگی همین رنگ زرد هست که عرض کردم ماه مارس هست در اینجا که درست زمستان میلادی هستش که اسفند ماه هستش و کاملا درست هستش. همچنین اینجاها تو این قسمت ها شما میتونید اگه اشتباهی رخ داده باشه میتونید بهش بگید که داده ها رو تغییر بده، یعنی جای اینها رو با هم عوض کنید اگه اشتباه باشه. اگه دیدید که جواب نمیده میشه اینجا داده ها رو تغییر بدید و حالا رنگ بندیش هم که از این قسمت میشه تغییر داد. اگه رنگ های خاصی مد نظرتون بود میتونید رنگ خاصی رو برای هر ماه حتی بهش معرفی کنید. و در اینجا هم که با کلیک روی هر کدوم از اینها میشه فاصله اینها رو از هم زیاد یا اصطلاحاً به هم نزدیک کرد، یا یکی از اینها رو که برای شما مهمتره دورتر قرار بدید به این شکل. و حتی لیبلاش هم میشه قطع و وصل، یعنی با یه دیلیت لیبلاش حذف میشه و کنترل زد اینجا استفاده میکنیم ازش. و خب مواردش رو میتونید بعداً تشریف ببرید و اگه هر چارتی به هر شکلی که مد نظر شما باشه میتونید ترسیم کنید اینجا. خب به این شکل ما کارمون رو انجام میدیم. این قسمت مپ هم خالی از لطف نیست که یک توضیح بدیم. این هم اگر که ما داده هامون رو بیایم ایکس و ایگرگش رو مشخص کنیم و اسم شهرمون رو این سمت اسم شهر بنویسیم، برای ما روی نقشه کره زمین محلش رو نشون میده که حالا بنده با این خیلی کار نکردم و توصیه میکنم توضیحاتش رو برید سرچ کنید
و ببینید که به چه شکل هستش. خب اینجا ما به صورت کلی میتونیم چارتمون رو به صورت سفارشی، یه چارت سفارشی طراحی کنیم. و با استفاده از تنظیمات و امکاناتی که داره یه چارت مخصوص رو برای خودمون طراحی کنیم و اینجا قرار بدیم. خب امیدوارم که این قسمت از توضیحات هم برای شما مفید واقع شده باشه. من چند تا کنترل زد بزنم که برگردیم به اون قسمت اولی که بودیم. و این صفحه یک گزینه 3D مپ هم هست که این هم همون ادینز هایی هستش که در جلسه قبلی توضیح دادیم که ما بایستی اون ادینز ها رو روی سیستممون نصب کنیم. و توصیه من اینه که به جای اینکه ما ادینز نصب کنیم، ادینز یعنی یک افزونه ای که میاد امکاناتی اضافه بر اینی که اکسل در اختیار ما قرار داده، یعنی این سربرگ هایی که در اختیار ما قرار داده، با استفاده از این ادینز ها ما میتونیم سربرگ های دیگه ای رو به این اضافه کنیم. برای افرادی هستش که یه رشته خاصی رو دارن میخونن و میتونن توی اون رشته کار کنن، ما میتونیم اون ادینز ها رو اضافه کنیم به این نرم افزار که در جلسه قبل توضیح دادم و ازش استفاده کنیم. به عنوان مثال تاریخ شمسی رو تبدیل کنیم به میلادی، یا میلادی رو به شمسی، یا یورو رو به دلار. خب اگه ما به جای این که ادینز اضافه کنیم بیایم نسخه آفیسمون رو ارتقا بدیم، به جای اینکه از 2013 استفاده کنیم از 2020 استفاده کنیم و نسخه‌های بالاتر، دیگه نیاز به ادینز نداریم، چون تو نسخه‌های بالاتر این گزینه‌ها به آفیس اضافه شده. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوهایی که در آینده ما خواهیم گذاشت رو مشاهده بفرمایید و نظرات ارزشمندتون رو برای ما بنویسید. متشکرم از شما. موفق و پیروز باشید.